افزایش دوباره شمار مبتلایان و مرگ و میر ناشی از کرونا احتمال بازگشت محدودیت‌های کرونایی در ایران را بالا برده است. شپال عباسی و جزئیات بیشتر. گزارش‌ها و ویدیوهای منتشر شده در فضای مجازی از وضعیت نگران کننده جامعه ایران در مواجهه با افزایش دیگر بار مبتلایان به کرونا حکایت دارد. در چهارمین روز متوالی شمار مرگ ناشی از کووید 19 سه‌رقمی و رو به افزایش اعلام شده است. معاون وزیر بهداشت گفته وضعیت اپیدمی کرونا در کشور به هیچ وجه عادی نیست و اگر مردم رعایت نکنند ویروس کرونا میتواند دقیقه 90 گل بزند و ما را شکست دهد. مقامات حوزه بهداشت در واکنش به افزایش مرگ‌های ناشی از کرونا آن را با تعداد روزانه قربانیان جنگ ایران و عراق مقایسه کرده و آن را دو برابر دانستند. کنشگران مدنی اما برخلاف مقامات حوزه بهداشت دولت را به دلیل عمل کردن سیاست بازگشایی کشور مقصر اصلی شیوع دیگر بار کرونا دانستند. در همین حال سازمان نظام پرستاری در مورد بحران کمبود پرستار و اپیدمی کرونا که سلامت مردم را تهدید می‌کند هشدار داده. به گفته این سازمان تا کنون 7400 پرستار در بیمارستان‌های ایران به کووید 19 مبتلا شدند. در نامه سازمان نظام پرستاری به دولت همچنین آمده که بسیاری از بیمارستان‌های دانشگاه‌های علوم پزشکی پرستاران را به انجام اضافه کار و سقف قانونی مجاز مجبور می‌کنند و دستمزد آنها نیز با تعویق زمانی 7 تا 17 ماهه پرداخت شده است. شپول عباسی، صدای آمریکا.